این همه وقت تو اینستا میچرخی و هیچی به هیچی. 30 ثانیه وقت بذار این پستو ببین که پکیجتو درست کنی و توی زمستون تو سرما نمونی. اگه پکیجت روی حالت زمستونه روشن میشه و کار میکنه ولی قسمت آب گرمش کار نمیکنه، چراغ قرمز میشه و ارور میده، خونسردی تو حفظ کن. از این قسمت این سنسوری که میبینی رو تکون بده. اگه چراغ قرمز خاموش شد و ارور رفت یعنی این سنسور خرابه. تعویضش هم خیلی راحته. یه خار داره که میکشی عقب و سوکتش جدا میشه. حالا با یه آچار یا انبردست سنسور رو از روی پکیج بازش کن. الان یه سنسور NTC بخر که قیمتی هم نداره و بنداز سر جاش. پکیج مثل ساعت کار میکنه. توی پیجم هزینه‌هاتو صفر میکنم. اگه به کارت میاد فالو کن.